آتش شهر فرشتگان بود. یکی از گرانترین زمین‌های این کره خاکی. لس آنجلس با صنعت فیلمسازی هالیوودش، با چهره‌های مشهورش، با خانه‌های لوکسش، با نمادهای آمریکاییش، ادعا کردند اینجا جامعه آرمانی است. به دلیل حضور ایرانی‌های بسیار هم نامش را تهرانجلس هم گذاشته بودند. تپه‌های هیلز معروف بود به اشراف نشینی. خانه‌هایش معروف بودند به گرانترین و زیباترین. حالا شهر فرشتگان شبیه شهر ارواح شده. تمام خانه‌ها خاکستر شده. یا در محاصره آتشند یا بازیگرانی که برگشتن با چنین صحنه‌ای مواجه شدند. توضیح دادن این وضعیت بسیار سخته. 3 روز پیش همه چیز عالی و زیبا بود، اما امروز همه چیز سوخته. هیچ خونه‌ای، هیچ وسیله‌ای باقی نمونده. اینجا من رو به یاد افغانستان میندازه. خانه پسر بایدن هم در آتش سوخت. 150 میلیارد دلار به اقتصاد آمریکا خسارت خورده و بایدن آن را ویرانگرترین آتش سوزی تاریخ آمریکا نامیده. آتش نشانها دستشان خالی است و با هر چه در دست دارند و حتی کیف زنانه در حال خاموش کردن آتش هستند. آب در مخازن نیست و آنچه که هم ریخته می شود بر سر این جنگل قطره‌ای بر روی دریای آتش است. متاسفانه آب کافی هم برای اطفای حریق وجود نداره. 2 دقیقه پیش منابع آبمون تموم شد. بیش از 20 نفر به دلیل غارت خانه‌ها دستگیر شدند و ترامپ فرماندار کالیفرنیا را مقصر این آتش سوزی می‌داند. پسر ترامپ میگوید بودجه اضطراری فدرال به اوکراین داده شده. کاربر آمریکایی هم نوشته آنها قادر نیستند کالیفرنیا را در برابر آتش حفظ کنند، اما 30 میلیارد دلار از دلارهای مالیاتی شما را به اسرائیل می‌دهند تا کودکان غزه را بکشند. دیگری نوشته جو بایدن چندین تن مواد منفجره به غزه فرستاده اما نتوانسته هواپیمای با آب برای فرو نشاندن آتش در لس آنجلس اعزام کند. خیلی عجیب است. آیا کسی میتواند توضیح دهد که چگونه جنگل‌ها در این هوای سرد میسوزند؟ مناطق وسیعی از شهر طوری ویران شده که انگار بمباران شده. این آمریکایی هم عنوان کرده صدها میلیارد دلار به اسرائیل و اوکراین داده شده، اما اداره آتش نشانی لس آنجلس سال گذشته کاهش بودجه 17 میلیون دلاری داشته. من از نزدیکی لس آنجلس با شما لایو دارم صحبت میکنم. شاید باورتون نشه که در امریکا الان ما 36 ساعتی که برق نداریم به خاطر آتش سوزی. هر جایی بری آسمون همین رنگه. مقامات محلی آمریکا میگویند به رغم عملیات گسترده آتش نشانی همچنان 0% آتش مهار شده. We are still at 0% containment. و هنوز خشم آتش اینجا شعله ور است. آمنه سادات ذبیح‌پور، خبرگزاری صدا و سیما.